بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز یکی از مباحث مهم استاتیک یا انجینری را میخوانیم که او عبارت از مومنت آف انرژیا یا مومنت انرژیایی است. پیش از اینکه سر مومنت انرژیا صحبت کنیم، اول باید دست انرژیا را بفهمیم. انرژیا خودش از کلمه لاتین گرفته شده که به معنای تنبلی و سستی معنا میده. قسمی که شما در فیزیک میخانیک خواندین که اینرشیا فورس یا قوه انرژیا عبارت از قوه می باشه که در مقابل حرکت از خود مقاومت نشان میده. فرض کنین ما در یک موتور باشیم، در حال حرکت باشه. اگر موتور در اونجا تعجیل بگیره، ما به طرف عقب میریم. که وقتی به طرف عقب میریم، این خودش انرژیا فورس است، یعنی این در مقابل امو تعجیلش ما از خود امو کتله ما کستم یک قوه انرژیایی با وجود میاره اونجا که ما با عقب حرکت میکنیم. اگر موتور مثلا بریک بگیره، ما به پیش روی میریم. همین که از قوه انرژیایی است. همین تو قوه انرژیایی در وقت زلزله در ساختمان هم با وجود میاد که اگر زلزله به یک جهت باشه، ساختمان به جهت دیگر حرکت میکنه، یعنی در مقابل از ساختمان حرکت مخالف میکنه. این میره به نام انرژی یاد میکنه. به می شکل که انرژی فورس در مقابل حرکت از خود مقاومت نشان میده. در اینجا هم که است مومنت آف انرژیا، ای در مقابل مومنت از خود مقاومت نشان میده یا از خود تنبلی یا سستی نشان میده. این میره به نام مومنت آف انرژیا یاد میکنه. مومنت آف انرژیا در دو مبحث خوانده میشه. یکیش ماس مومنت آف انرژیا یا مومنت انرژیای کتلوی و دیگرش مومنت آف انرژیای مساحت یا برش ایریا مومنت آف انرژیا میگه و این میشه به نام سکند مومنت آف ایریا یا مومنت دومی مساحت هم این بعض وقت برش میگن. و زیادتر در انجینری که است ما از ایریا مومنت آف انرژیا یا از مومنت انرژیای مساحت زیاد استفاده میکنیم و در فیزیک از مومنت انرژیای کتلوی زیاد استفاده میشه. خب ما در اینجا بس زیاد سر ایریا مومنت آف انرژیا میکنیم. خود مومنت آف انرژیا یا ایریا مومنت آف انرژیا برش بگویم خوبتر میشه. ای که است نظر به یک محور اختیاری تقسیمات نقاط بر ما نشان میده که چطور نظر به یک محور در یک جسم نقاطش تقسیم شده یا چقدر نقاط داره. به این شکل این بر ما مومنت آف انرژیا بیان میکنه. و دیگه میتونیم تو بگویم که خود ایریا مومنت آف انرژیا که است ای بر ما در مقابل بندینگ رزिस्टिंग یا مقاومتش نشان میده. هر چقدر که مومنت آف انرژیا زیاد باشه، اما قدر در مقابل بندینگ از خود مقاومت نشان میده. مثلا فرض کنین که اگر ما اینجا یک آی بیم بگیریم، این فرض کنین آی بیم باشه، ای اچ باشه. هر چقدر اچ بزرگ شده میره، همه قدر مومنت آف انرژیا زیاد میشه و هر چقدر که اچ اینجا بزرگ شوه، همه قدر در مقابل بندینگ ای از خود مقاومت نشان میده. قسمی که شما در این شکل میبینین، پیشتر هم گفتیم که مومنت آف انرژیا به مو ارتفاع بیم یا ارتفاع هر چیز که باشه این ارتباط داره. فرض کنین شما به این شکل اگر یک چوب بانین به شکل که ارتفاع زیاد باشه، شما اینجا میبینین که در اینجا کدام انحنا با وجود نمیاد. به خاطر زمیست که ما گفتیم که هر چقدر مومنت آف انرژیا زیاد باشه به این معنی است که ارتفاع زیاد است و این خوب است در مقابل انحنا از خود مقاومت نشان میده. و اگر در اینجا شما ببینید اگر به این قسم بانیم، به این قسم که است مومنت آف انرژیا کم است، به خاطر که نظر به محور به اینجا یک محور اگر ما فرض کنیم یک محور به این شکل یک محور اگر فرض کنیم اینجا، نظر به این محور به طرف بالا و پایین که است نقاط کم، تقسیم نقاط کم است و ما اینجا اگر به این شکل یک محور بکشیم، نظر به این محور نقاط بالا و نقاط پایین زیاد است. پیشتر وقتا ما گفتیم مومنت آف انرژیا برای ما تقسیمات نقاط برای ما نشان میده که چگونه نقاط نظر به یک محور تقسیم شده. در اینجا که ارتفاعش هم کم است، نظر به خاطر ارتفاع کم باشه، اینجا مومنت آف انرژیا کم است. مومنت آف انرژیا همیشه باید داشته باشین که یک چیز فیزیکی نیست، یعنی با چشم دیدن هم میتونیم که ببینیم مومنت آف انرژیا. اما مومنت آف انرژیا یک چیز هندسی است، یک خاصیت هندسی است
که تقسیم نقاط بر ما نشان میده و این در انجینری که هستم زیادتر در محاسبات دیفلکشن و دیگر در محاسبات تشنجات یا استرس در اونجا زیاد استفاده میشه. مومنت ایریا مومنت آف اینرشیا یکی از دو نوع است. یکیش نظر به سیستم کمیت وضعی قائم می باشه و دیگر نظر به سیستم کمیت وضعی قطبی. یکیش که از نظر به x و y ما محاسبه میکنیم و یکیش نظر به سیستم کمیت وضعی قطبی محاسبه میکنیم. اگر نظر به x و y محاسبه کنیم این برای ما در مقابل بندینگ مقاومت نشان میده. اگر نظر به سیستم کمیت وضعی قطبی نشان این ما محاسبه کنیم این برای ما در مقابل دوران یا در مقابل تورژن این برای ما مقاومت نشان میده. معمولا وقتی ما اگر بندینگ محاسبه کنیم در بندینگ بیم که هست ما از مومنت آف اینرشیا x و y استفاده میکنیم، اما وقتی که در تورژن ما تحلیل دیزاین میکنیم اما مومنت آف اینرشیا قطبی از اونجا استفاده کنیم. آدم فرمولای مومنت آف اینرشیا را میخوانیم که کدام فرمولا را داره. مومنت آف اینرشیا سعی کنین یک جسم اگر ما بگیریم در اینجا به شکل و دی بخوایم که مومنت آف اینرشیا را پیدا کنیم، اول باید ما یک مساحت خورده که دی ای اینجا گفتیم این را بگیریم و از این مساحت خورده مرکز ثقلش یا سنترویدش که هست نظر به محور x و y داده شده که x و y هست. میخوایم از این انتگرال بگیریم. توسط انتگرال ما میتونیم که از جسم کلی را ما مومنت آف اینرشیا را پیدا کنیم. خیلی کمال اشتراک کرده میتونیم که مومنت آف اینرشیا از این جسم Ix ش مساوی میشه به انتگرال y مربع dA. به شکل این انتگرال Ix هست و اینجا a نوشته میکنیم. a به خاطر از اینکه این انتگرال چند گانه است یعنی دوگانه است انتگرالش، به خاطر از این انتگرال مساحت نشان میده و اگر iy ش پیدا کنیم iy ش مساوی میشه به انتگرال a x مربع dA. این بود در سیستم کمیت وضعی قائم. و اگر بخوایم که در سیستم کمیت وضعی قطبی نشان بدیم j مساوی میشه به یا j صفر بگوییم برش انتگرال a r مربع dA. کار مربع شما در این شکل میبینید کار شوایش است که در محورات قطبی استفاده میشه و اگر بخوایم به سیستم کمیت وضعی قائم تبدیل کنیم این رقم میشه که ix جمع iy. این سه دانه فرمول برای ما مومنت آف اینرشیا را نشان میده، مومنت آف اینرشیا مساحت را نشان میده که میتونیم از این فرمول استفاده کنیم و مومنت آف اینرشیا را پیدا کنیم. بعض وقتا در انجینری در مسائل حل انجینری بعض وقتا تو میشه که ما نظر به مرکز ثقل نمیخوایم مومنت آف اینرشیا رو پیدا کنیم. ما میخوایم که نظر به محورات موازی که این محورات نظر به محورات دیگه که از مرکز ثقل تیر شده موازی می باشه نظر به او پیدا کنیم. به سادگی میتونیم که از فرمول محورات موازی یا قضیه محورات موازی استفاده کنیم. مثلا اگر ما بخوایم که Ix نظر به این محور ما مومنت آف اینرشیا رو پیدا کنیم این مساوی میشه به Ix زبر یعنی نظر به محورات که از مرکز ثقلش میگذره که یک زبر است اولی رو پیدا میکنیم جمع a d y مربع میکنیم یعنی a مساحت جسم است و dy که است امو فاصله محور تا مرکز ثقل است یعنی از دی محور x تا مرکز ثقل از جسم که از dy میشه و این طرفش هم dx میشه. به این شکل میتونیم که ما نظر به محورات موازی مومنت آف اینرشیا رو پیدا کنیم و همچنان iy شم مساوی میشه به iy زبر جمع a dx مربع. به این شکل میتونیم که ما از قضیه محورات موازی استفاده کنیم و امو نظر به هر محوراتی که ما میخوایم مومنت آف اینرشیا رو بسیار با سادگی پیدا کنیم. حالا میخوایم که بعض اشکال مهم مومنت آف اینرشیاش بگوییم. از مستطیل Ix ش میشه bh مکعب 12 نظر به محورات مرکز ثقل میگذره و از iy شم مساوی میشه به h b مکعب 12. این از مستطیل هستم و همچنان از مثلث که هستم Ix ش bh مکعب 36 میشه و همچنان iy ش میشه b مکعب h بر 36 به این شکل و همچنان از دایره که هستم پای r به توان 4 بر 4 یا پای d به توان 4 بر 64.
این از دایره است و این اشکال است که زیاد استفاده میشه در بخش انجینری. به خاطر دریافت مومنت آف اینرشیا اجسام مرکب یا اجسامی که از اشکال مرکب تشکیل شده باشه، اولین کاری که میکنیم ما باید است به شکل های ساده تقسیم نماییم. اولین کار میکنیم به شکل ساده تقسیم میکنیم، مثلا به یک مستطیل و یک مثلث تقسیم کردیم. دوم که است مرکز هندسیش پیدا میکنیم، مرکز هندسی عمومی رو پیدا میکنیم. وقتی که مرکز هندسی عمومی رو پیدا کردیم، سوم مومنت اینرشیا را نظر به مرکز ثقل عمومی یا مرکز هندسی عمومی ما دریافت میکنیم. چهارم که است مومنت اینرشیای اشکال ساده را جمع میکنیم. این 4 مرحله بوده که به خاطر اجسام کامپوزیت یا اجسام مرکب ما این استفاده میکنیم. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.